بسم الله الرحمن الرحیم. یک بسیار اهم مطلب در خدمت شما بیان منم که این مطلب را و این موضوع را ما در منی قومم بسیار دیدم، علما بسیار تاکید کرده و در منی سوسایتی هم انسان که است میگن او افرادهای خشکه مقدس است. افرادهایی که از طریق ریاکاری و خودخوره بسیار بنده خوب نشو میده تا دکانداری که است کنه. دکانداری نه به معنی از اینکه دکان واس کنه سودا و فروش بده، نه، دکانداری یعنی که تمام گرچه غنبور بیزنه تمام که است شی متاثر شونه و شیر بگه واقعا چی خوب آغاز است یا چی خوب فرد است یا چی خوب بانی مازی انسان است. در منی سوسایتی خموی طرف افرادها را میگنی دمزی قوم انسان میگنه، اتا منی علما انسان میگنه. آیت الله امجد آیت الله بود کدی آقای بهجت بسیار نزدیک بود آیت الله بهجت و آخری اون مدیدی که گمراه شد و همینطور بعضی از علما انسان میگرنه. در منی سوسایتی خو انسان میگرنه، منی اطرافیای خو میگرنه، منی فامیلی خو میگرنه، منی دوستا انسان بعض اوقات میگرنه که کم ذره زیادتر که است خود خوره شومونه که او بسیار نزدیک است به خدا و که کچی بیشی از عرفان گپ میزنه، از توحید که است گپ میزنه، از خدا که است گپ میزنه. انسان باید بسیار مواظب باید باشه، انسان باید بسیار هوشیار باید باشه. امزو خاطر در دینی مقدس اسلام بصیرت را و شعور را و فهمیدن را بسیار زیاد برشی تاکید کرده. شما تو من تاریخ اسلام عزیزانی من، برادرانی من، جوانهای عزیز، من تاریخ اسلام مو باید دقت کنی که امام علی علیه السلام چرا در دست مسلمان ها کشته شد، امام حسین علیه السلام چرا در سرزمین کربلا دو فجیترین حالت که است به شهادت رسید، چرا امام حسن علیه السلام به صلح رسید، چرا امام حسن وقتی صلح کرد گفت یا مذل المؤمنین، چرا دو امام بزرگواری از مو امام محمد باقر و امام جعفر صادق علیه السلام که موقع بسیار ملاو شد چرا که حکومت را اونها مابین جنگ میکرد، لیکن بعضم اینها او حکومت در دست خو گرفته نتونست. امام سجاد علیه السلام روی آورد به دعاها، روی آورد به سیفه سجادیه و دیگه امام های از مومیتر. یکی از کلانترین وجوهات چی می بود که در اون زمان افرادهای خشکه مقدس بود، یعنی کنار امام که است افرادهای خشکه مقدس عرفان مکد، توحید مکد، لیکن ذره ای از توحید در منی وجود چی نمده بود، ذره ای از عرفان که است در منی وجود چی نمده بود. انسان در منی زندگی خو میگن واقعا که بعضی از افرادها را قدر کټه که است گبا میزنه از توحید، از عرفان اسلامی، گبای آیت الله بهجت را تکرار مونه، گبای علما را علامه طباطبایی را که تکرار مونه، لیکن وقتی که میگنی در مسئله زندگی عملی شی واقعا بیچاره فیل است از این مسائل ها و از مسائل های حقیقی که است عرفان. پیشانی بعض افراد میگن از بس که زیاد سجده کرده پیشانیش جای مور است و در صف اول نماز که است قرار میگیره، در کارهای دین، در کارهای فلاحی، کارهای اجتماعی، کارهای مذهبی، کارهای مجالس که است بسیار زیاد که است پیش است، لیکن متعصب، تنگ نظر و طایفه پرست چی منی سادات که است تو کنی، طایفه سادات را تو کنی، یعنی سیادت پرست است، چی منی قومات تو کنی هزار پرست هستند، یا که است منی دیزینگی و مسکو دیگه ما دیزینگی میگم نه خدا نخواسته ما دیزینگیار نه، من بسیار زیاد که است طایفه پرست است، لیکن میگن که دین رم که است پیش منه، بسیار خوب گبام که است میزنه و بسیار خوب معنوی که است گبام که است میزنه، لیکن اگر ایگو موقع شیر میلاو شونه واقعا اعتبار کنه در وجود انسان، یا اگر ایگو جای پیسه باشه، ایگو جای نام و نمود باشه، واقعا اون نفر که است تمام پیش است. در مجالس میگن زیاد گریه مونه و میگن که زور که است گریه مونه، لیکن بیچاره بوی از اسلام را یا بوی از معرفت را یا بوی از معرفت امام حسین را و از مجلس امام حسین دمنیشی که او نچشیده اصلا نمونی وجود که است نمده. لذا اگر متوقع کنی نتیجه ای میشه که امام علی علیه السلام را، امام حسین علیه السلام را، با وجودی که معاویه پشتکار بود، یزید که است پشتکار بود برای شهادت از بزرگوارا، لیکن اصل ازی که است امو جمود خشک مقدس و خشک مغزی افرادهایی بود که در لباده دین، در لباده اسلام، در لباده عرفان اسلامی آمدن این کار کردن که مولا علی علیه السلام یمنی محراب ده منی 19 ماه مبارک است به شهادت رسید. پروردگار عالم شما را صحیح معنا
دین مقدس اسلام را توفیق بده که بفهمیم و او را برای مردم که است برسندانیم، از دکانداری و از ظاهری کارها ریاکاری. پروردگار اعلی ما را حفظ کنه. و السلام علیکم و رحمت الله